Islamic Research Center. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پروگرام خود را آغاز میکنیم از طریق انترنشنل اسلامیک ریسرچ سنتر استودیو. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. فلا تجعلوا لله اندادا وانتم تعلمون. الله رب العالمین برای سه جماعت توحید وحدانیت خود را پیش کرد. دلایل عقلی برایشان با وضاحت اظهار نمود. بعد از دلایل عقلی یک اعلان، یک حکم را جاری نمود که باید انسان در حکم خداوند جستجو کرده، تفکر کرده، عقل سلیم خود را در کار بیندازد و حکم خداوند را بپذیرد. حکم خداوند این است که فلا تجعلوا لله اندادا وانتم تعلمون. شما همراه خداوند همسر، همانند شخصی را، کسی را، بزرگی را، مزار، پیر و غیره، تصورات را، تصویرها را، مجسمه ها را، قبرها را من حیث اوصاف خداوند دانسته، بزرگ دانسته، رتبه عالی برایشان گذاشته، حوایج خود را پیش آنها اگر شما میگذارید، از آنها چیزی شما میخواهید، مشکلات خود را، مصائب خود را، غم، اندوه خود را پیش آن بزرگان، آن مخلوقاتی که غیر از خداوند اند، اگر شما اظهار میکنید، در نزد آنها عاجزی میکنید،
خداوند از این عمل شما ناراض می شود، در قهر غضب می آید. حکم خداوند این است که همراه خداوند شما کسی را شریک نسازید، در هیچ از اوصاف خداوند غیر را شریک نسازید. انداد گفته میشه مثل را، قسمی که خداوند تصرفات کامله دارد در ما فوق الاسباب و در ما تحت الاسباب. اگر با یکی از اوصافهای خداوند مخلوقاتش را شما برابر می سازید، این شرک است، این بسیار جرم گناه عظیم می باشد. چنانچه لقمان حکیم برای پسرش وصیت نمود: این الشرک لظلم عظیم یا بنی لا تشرک بالله این الشرک لظلم عظیم، در سورة لقمان. ای پسری من، ای لخت جگر من، بذات وحده لا شریک، به خالق یکتا، به معبود برحق شما شریک نسازید، غیر را به هیچ یک از اوصاف آن برابر نسازید. حوایج خود را، مشکلات خود را غیر از خداوند با آن مخلوقات، با آن اشیاهایی که شما نام خودتان گذاشتید، نام گذاریدید، پیش آنها اظهار نکنید. نظر و نیازی که دارید، عباداتی که دارید، صدقه و خیراتی که دارید، در نزد خداوند اظهار کنید. و عمل صالحی که دارید، این عمل صالح خود را ضایع نکنید، از بین نبرید، باطل نسازید. الله وحده لا شریک، خالق یکتا، برای این سه جماعت اظهار کرده، اظهار نموده، اعلان کرده است که فلا تجعلوا لله اندادا، همراه خداوند شریک نسازید، شریک نآورید. شریک همراه خداوند چه در دریاها بده باشد، چه در خشکه بده باشد، چه در اجسامها، جسمهای انسان بده باشد، یا از طریق تومار و تعویذ. بعضی از تومارهایی هستند که انسانها اگر یقینا آن تومارها را شما باز کنید، ببینید بعد کلمات شرکیه در آنها نوشته شده است. به طور مثال بعضی از تومارها را ما باز کرده دیدیم، یا هارون، یا قارون، این الفاظها، یا هامان، در این کلمات شرکیه در آن تومارها نوشته شده است. علاوه از این، اگر انسان در تومار قرآن کریم آیت یا احادیث مبارک نوشته شده باشد و این تومار و تعویذ را شما در گردن اطفالها، در گردنهای خودتان، در بازوهای انسانها، یا در شاخه‌های گاوها یا بزها، در دنبایشان، در گردنهایشان آویزان میکنید. اما اگر انسان این عمل را نزد خود فکر کند، از عملی که خودش انجام میدهد از قرآن کریم یا از احادیث، بعض آیات احادیث را گرفته در تومار نوشته شده است و این تومار را در حیوانات اگر او آویزان میکند، بسته میکند، احترام با قرآن کریم، عظمت قرآن کریم، یک بسته دارای 30 سپاره باشد یا 1 سپاره باشد یا یک آیت بده باشد، اگر انسان به احترامی میکنه، لاپرواهی میکنه، آن آیتی که در تومار نوشته شده است در دنب گاوها و بزدها یا در گردنهایشان بسته کردن، اگر انسان گوش کند، این عمل ناجایز است، ناشایسته است. این عمل خیلی برای خود انسان ضربه وارد می شود، چرا که به احترامی یکی از آیات قرآن کریم فکر کن که مکمل شما فکر کنید که به احترامی از قرآن کریم می شود. لہذا از این عملهای ناشایسته
انسان خودداری کند. الله رب العالمین برای انسان همیشه در هر امورات زندگی و اخرویش بعض قانونهای طرح کرده است، قانونهای جاری کرده است که به خاطر خیر و منفعت انسان بوده باشد. اما انسان یک طبیعتی دارد که برای دفعتن، برای فایده گرفتنش، استفاده گرفتنش، او می خواهد که فی الفور به دست ما میسر شود، ما از او فایده بگیرم. لیکن بعضی از اعمالها، بعضی از اشیاها هستند که خداوند در تقدیر انسان نوشته کرده است، به تدریب و به آهستگی و صبر استقامت آنها برای انسان ها میسر می شوند. لیکن انسان از نگاه جلبازیش، از نگاه عجلت و سرعتش، او می خواهد که چیزی که در ذهن ما آمد فی الفور به دست ما و به جیب ما او میسر شود. فلا تجعلوا لله، همراه خداوند شما شریک نسازید. یک شخصی که او هم مخلوق است، آن را بزرگ دانسته، چار دیواریش یا در زندگیش بده باشه یا در بعد از وفات از او چار دیواری ساخته، تعظیمات خود را، نظر نیاز خود را پیش آن قبر و یا آن انسان زنده، آن بزرگ یا من حیث عظمت و بزرگی شما خودتان اون را ساخته اید، در حالی که آن هم انسان است. اگر علم دارد، فرهنگ دارد، آموختگی داشته باشد، او به خاطر از اوست، برای منفعت اوست. اگر آن شخص به گفته خدا و رسول عمل کند و برای مردم همچنین دعوت و تبلیغ جاری بسازد، برایش در دنیا و آخرت ثواب و ثمره است. خیلی این امری عظیم باشد. لیکن مردم آن را من حیث بزرگ ولی جور کردن، شناسایی نمودن و آن را با بسیار الفاظها، القابهای بسیار محترم، احترام، عظمت می آموزند. و حتی این که بعضی از برادران پیش آن شخص رفته یا آن قبرها و مزارها رفته به انتهایی به تعظیم، به حالت رکوع پیش آن می روند، یا زمانی که واپس می شوند به اینکه پشت سر خود را طرف قبر یا مزار یا آن شخص بگردانند. نه خیر، بلکه انتهایی به تعظیم روی خود را، چهره خود را طرف آنها متوجه کرده پس خارج می شود. این عمل ناشایسته است. این عمل است که عمل انسان را از بین می برد، نابود می سازد. لیکن افسوس ما در این معاشره بسیار خرافات، رسومات هایی داریم که به این خرافات و رسومات ها ما پی نمی بریم، لیکن اعمال ما ضایع می شود. بعضی از برادران در دسته هایشان، در بازوهایشان بعضی تاره های رنگارنگ را بسته کردن. بعضی برادران عبارت از دیگر تاره های آهینی بوده باشد که او در بازوهایشان، دسته هایش بندیده سن بسته کردن یا در پاهایشان انداخته گیستند. این تمام اینا شرک هستند. اما بعضی برادران میگویند که برای ما فلان برادر داده، برای ما فلان دوست رفیق ما داده. در حقیقت این نیست. در حقیقت این است که آن شخصی که برای این داده است و این جوانی که در بازوش یا در دستش بسته کرده است آن اشیاها را تار سیار از نگاه ریزین بده باشه، از نگاه آهین بده باشه، در حقیقت این یک عمل ناشایسته است که ایجادات از این، رسومات از این کسی این را ترغیب داده، با وجود آورده از یک در و دربار، از یک بزرگ و یک مردم جاهل برای دیگرها این عمل را جاری کرده، این کارهای ناخوب را جاری کرده و برای مردمان میگویند که این چیزها را در دسته هایتان، بازوهایتان بسته کنید، صحت شما خوب می شود، شما آن چیزی که تقاضا داشته باشه برای شما میسر می شود. این تمام افعال شرک می باشند.
فلا تجعلوا لله اندادا. در صحیحین وارد شده است، در صحیحین یک حدیث مبارکه است، عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه میگوید که من از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم سوال کردم که ای رسول خدا، از تمام گناه ها چقدر گناهانی که هست، کلانتر بزرگتر گناه کدام گناه می باشد؟ یعنی بسیار گناهی بزرگ کدام گناه است؟ رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ارشاد فرمودند آن خالقی که شما را پیدا کرده است، همراه آن ذات شما غیر را شریک می سازید، این بسیار بزرگ گناهی بزرگ است. همراه خداوند شریک می سازید مخلوقاتش را، درخت، نباتات، ستاره، آفتاب، مهتاب، دیگر مزارها، قبرها، تصویرها، عکسها، این چیزها را شما زمانی که همراه خداوند شریک می سازید، این بسیار گناهی عظیم است، این بسیار گناهی عظیم می باشد. در حدیث در مسند احمد روایت است که یحیی علیه السلام برای قومش 5 مسائل را پیش کرد، لیکن خداوند برای یحیی حکم داد، امر و دستور داد، 5 احکام، 5 عنوان، 5 قانون یا امر را برای یحیی علیه السلام حکم کرد که این 5 امور را اولا خودتان کاربند بشوید، اولا خودتان به این 5 امور عمل کنید و بنی اسرائیل را هم بگوید که شما با این 5 امور عمل کنید. خداوند برای یحیی علیه السلام 5 امور داد که شما اولا به این 5 امور شما خودتان عمل کنید و بعد از این برای بنی اسرائیل بگوید که شما هم به این 5 امور کاربند شوید، عمل کنید. بعد از این حکم یحیی علیه السلام چیزی غفلتی نمود. عیسی علیه السلام برای یحیی علیه السلام گفت که 5 حکمی که خداوند برای داده است، اگر شما میخواهید که 5 امور را با مردم بگویید یا ما برای مردم واضح بسازم بگویم. یحیی علیه السلام گفت اگر شما در این مسئله سبقت کنید به این معنا که 5 امور الله برای ما حکم داده، شما 5 امور را برای مردم اگر اظهار کنید بگوید من از عذاب خداوند میترسم که مرا خداوند عذاب نکنه و مرا به زمین فرو نبرد، چرا که ما نافرمانی از قول خداوند، از حکم خداوند میشوه. لہذا یحیی علیه السلام بنی اسرائیل را در بیت المقدس خواست و جمع غفیر از مردم بنی اسرائیل در بیت المقدس بودن، موجود داشتند. یحیی علیه السلام در وسطشان در یک بلندی نشست و برایشان این 5 امور را واضح داشت که بنی اسرائیل، خداوند برای ما این 5 امور را حکم داده است، اولا ما به این 5 امور عمل کنم، کاربند شوم و همچنین شما هم عمل کنید. اول حکم خداوند را عبادت کنید. حکم اول چی است؟ که خداوند را عبادت کنید، الله را عبادت کنید، همراه الله شریک نسازید. اول حکم خدا را عبادت کنید، همراه خداوند شریک نسازید. برای این حکم اول یحیی علیه السلام یک مثال پیش کرد تا که مردم بفهمند، این مثال واضح شود، این حکم حقیقتش معلوم شود. یحیی علیه السلام گفت
یک شخص ثروت و سرمایه‌دار است، مالدار است، از مال شخصی خودش یک غلام خریده. آن غلام را به خاطر روزگار معاملات خانش خریده است که کار و بار خانه را بکند، در داخل باشد یا در خارج بده باشد. لیکن خریدن این شخص به خاطر منفیت خودش است که آن غلام چه کاری که میکنه، چه حاصلاتی که از خارج عمل کرده و میارد به دستی این شخص داده شود. هدف از خریدن غلام و مطلب از خریدن غلام این می باشد. لیکن آن غلام در خارج رفته، در اطراف رفته کاری میکند، کدام حاصلاتی میکند، مزدوری میکند، حاصلات به دست میارد. آن حاصلات را برای این شخصی که این غلام را خریده است برای نمیدهد، بلکه برای دیگر شخص میدهد که او غیر از این میبده باشد، غیر از این مالک میبده باشد. آیا شما این عمل را پسند دارید؟ این عمل را کسی پسند نمی دارد، کسی این عمل را صحیح نمی گوید، بلکه هر شخص نفرت می کند، اظهار ناپسندی را اظهار می کند. چرا که غلام از کسی دیگر عمل مزدوریش را برای مالک اصلی نمی دهد، برای غیر می دهد. لہذا این درست نیست، این عملش، این افعال و کردارش ناپسند می باشد. لہذا الله رب العالمین ما و شما را آفرید است، مخلوقاتش می باشیم، همه رزق ما را مهیا کرده است، خوردونش ما را مهیا کرده است، اعضای سالم برای ما و شما داده است و حکمش این است که ما باید الله را عبادت کنیم، همراه الله کسی را شریک نسازیم. یحیی علیه السلام حکم اول را برای قومش بنی اسرائیل اظهار نمود. دوم این که شما نماز بخوانید، نماز قائم کنید، نماز بگذارید. چرا؟ به خاطر این که نگاه خداوند همیشه به بندگانش می باشد، در صورتی که بندگانش در عبادت بده باشند، در وقتی که بندگانش در محل عبادتگاه بده باشند، نگاه خداوند به همچنین اشخاصها و بندگانش می باشد. به این معنا که زمانی که انسان در نماز است مقربی دربار الهی می باشد. اگرچه انسان الله را دیده نمیتواند، لیکن خداوند نمازگزار را، بندهش را می بیند، افعال و کردارش را می بیند که این نماز به خاطر چی می خواند، در نمازش خلوص دارد یا نه. سوم امر یحیی علیه السلام برای بنی اسرائیل اظهار نبود. گفت خداوند امر میکند که شما روزه بگیرید. شما روزه بگیرید. روزه گرفتن از نگاه ظاهری برای انسان مشکلات، تکلیف می باشد، لیکن در حقیقت ثواب ثمره از این عمل از این خیلی بزرگ می باشد. یحیی علیه السلام برای بنی اسرائیل گفت زمانی که انسان روزه می گیرد، از دهن از این بدبو هوا خارج می شود. زمانی که تنفس می کند، شخصی که رفیقی در پالوش بده باشد، در نزدیکیش بده باشد، محسوس می کند که از دهن برادر جو نفس که می برد بدبودار می باشد. لیکن این بدبودار دهن روزدار که بدبودار است در نزد خداوند از مشک عنتر بهتر می باشد، از مشک عطر بهتر می باشد. لہذا انسان چیزی که خدا گفته است باید که با او کاربند باشد. حکم چهارم یحیی علیه السلام برای
بنی اسرائیل گفت خداوند حکم میکند، دستور داده است، امر قانون وضع کرده است که شما صدقه بدهید. شما صدقه بدهید. صدقه مثال آن شخص روزدار، به طور مثال یک نفر در داخل مشک عطر دارد یا در داخل کدام اشیاء عطر از او مشک از او بند است، اما زمانی که سر مشک باز کند یا کدام چیزی که بده باشد در داخلش شیشه بده باشد، زمانی که سر از او را باز کند خوشبوی از او اما محفل مجلس پر میکند. دهن روزدار همچنین نزد خداوند بسیار معتبر و بسیار محبوب باشد. صدقه، شما صدقه بدهید. صدقه دادن ثوابش، فضیلتش و مثال برای وضاحت این یحیی علیه السلام داده پیش کرده که یک شخص گرفتار شده است، من حیث بندی قید است، دست و پای او را بسته کردن، میخواهند که آن را در کشتارگاه ببرند، او را قتل کنند، از بین ببرند. در اثنایی که پیش از قتل کردن برای آن شخص میگویند قاتل ها یا کسانی که مسئول هستند به قتل اون، چیزی که تو داری یا اینقدر پیسه به ما بده، اینقدر جایداد به ما بده، ما تو را رها میکنیم. آن شخص از آن چی طاقت توانش باشد او از سرمایش از جا و جایدادش دریغ نمی کند، می دهد تا که جان ما رها شود. صدقه همچنین ثواب دارد. صدقه همچنین تأثیر دارد که انسان برای انسان تحولات، مشکلات، مصیبت، غمها در زندگی انسان پیش رو می آید. اگر انسان صدقه می کند همچنین تأثیرات برای ازی میسر می شود و انسان فکر نمی کند که ما کدام عملی کردم که خداوند مرا از این ظلم، از این پریشانی دور کرد، نجات داد. پنجم امر، یحیی علیه السلام برای بنی اسرائیل گفت خداوند میگوید که شما ذکر کنید، خدا را با کثرت، الله را با کثرت یاد کنید. مثال بر این، تشریح بر این، یک قلعه است که یک انسان بسیار دنبالش دیگر نفرها دنبال میشوند که این را بگیرن، از بین ببرن، لیکن این انسان به سرعت رفته داخل آن قلعه داخل می شود. زمانی که داخل آن قلعه داخل شد این نجات می یابد، محفوظ می ماند. ذکر خداوند همچنین برای انسان سبب نجات می باشد از شیطان لعین، از شر شیطان لعین، از شر وسوسه شیطان لعین، این محفوظ می ماند. این ذکر خداوند. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم ارشاد فرمودند که قسمی که یحیی علیه السلام برای قومش بنی اسرائیل با گفت خداوند 5 امور را تشریح داد، حکم داد، همچنین من برای امتم خداوند برای ما همچنین دستور داده، حکم داده که ما 5 امور را امر کنم تا که مردم به این امورات عمل کنند. اول حکم این است که از جماعت مسلمین شما دور نباشید، خود را دور نگیرید، خود را خارج نکنید. در حدیث میاد به اندازه یک بالشت، این به این معنا که در تمام امورات مسلمانها باید که شما شامل بده باشید، به اتفاق اتحاد همبستگی عمل کار داشته باشید. در بعض عملها با آنها وصل شوید، یک جا شوید، و در بعض عملها ناراض بده باشید، این چنین نه. یا مکمل خود را از آن جماعت مسلمانان دور بسازید. پیامبر گرامی صلی الله علیه و سلم ارشاد فرمودند که اگر چنین عمل را کسی انجام بدهد در آن جماعتی که
گفته خدا و رسولش بده باشد و امیرش که مطابق موافق حکم خدا و رسول الله صلی الله علیه وسلم عمل کرد داشته باشد، اگر شخص خود را از چنین جماعت خارج میکند جای از او جهنم می باشد. از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم سوال شد: ای رسول اکرم صلی الله علیه و سلم، اگرچه شخص روزه گرفته باشد، نماز خوانده باشد، دیگر عملهای اسلامی انجام داشته باشد، پیامبر گرامی صلی الله علیه و سلم ارشاد فرمودند: هر آن عملی که از نگاه شرع، نماز، روزه و غیره دیگر عمل صالح است، اگر او بذات خودش در عمل جاری کرده و جاری می باشه و عمل کرد دارد، عمل میکند، از جماعت مسلم خود را یک سو یک طرف می سازد، آن شخص داخل جهنم می رود. دیگر امرها از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در احادیث موجود می باشند، لہذا با انداز مختصر در اینجا درس خود را به اختتام می رسانیم. اگر رضای خداوند بود بعد از آیین انشاءالله در آیاتی و این کنتم فی ریبیم پاس می نماییم. اقول قول هذا استغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین.